میلیون‌ها نفر مشغول هزینه کردن مبالغ هنگفتی برای تهیه مکمل‌های منیزیم هستند، در حالی که قدرتمندترین منابع منیزیم در خونه‌شون و داخل یخچال‌هاشون قرار داره و نادیده میگیرن. این غذاهای آشنا نه تنها ایمن‌تر هستند، بلکه خیلی هم ارزان‌تر از مکمل‌ها هستند. بدن ما روزانه حداقل به 310 تا 420 میلی گرم منیزیم نیاز داره که بسته به جنسیت متفاوت است. منکر این نیستیم که مکمل‌ها مناسب نیستن، اما به یک راه حل پایدارتر نیاز داریم که طبیعی‌تر هم باشه. به جای اینکه کاملا به قرص و دارو وابسته باشیم، از اونها استفاده بکنیم. در ویدئوی امروز 12 تا غذای سرشار از منیزیم رو باهاتون به اشتراک میگذارم که به طور قابل توجهی انرژی و سلامت قلب و عروق شما رو بهبود ببخشن. این امر به ویژه بعد از 50 سالگی اهمیت خاصی پیدا میکنه و مهم است. یک روش اقتصادی و ایمن برای حفظ سلامت درازمدت شما عرض میکنم. پس حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید، چون 2 تا گزینه آخر درصد بسیار بالایی از منیزیم رو دارن. چرا برای ما اینقدر منیزیم مهم هستش؟ این ماده معدنی در بیش از 300 واکنش بیوشیمیایی در بدن شرکت داره، از تولید انرژی برای سلول‌ها گرفته تا حفظ ریتم پایدار قلبمون. وقتی بدن دچار کمبود منیزیم باشه، علائم خیلی آشکار و آشنایی رو تجربه خواهیم کرد. خستگی مداوم با وجود خواب و استراحت کافی، گرفتگی‌های ناگهانی عضلات در شب هنگام که باعث بیداری شما میشه، حواس پرتی که باعث میشه فراموش بکنید که وسایل‌ها رو کجا گذاشتید. ممکن هست تپش قلب نامنظمی داشته باشید و همچنین فشار خونتون بالا بره و خوابتون کیفیت و عمق مناسب نداشته باشه. برعکس اون، وقتی منیزیم کافی داشته باشید، از اول روز احساس هوشیاری و انرژی بیشتری دارید برای فعال موندن و نیازی به استراحت زیاد رو ندارید. با این حال، یک واقعیت بسیار نگران کننده وجود داره. بعد از 50 سالگی توانایی بدن ما برای کسب منیزیم به طور قابل توجهی کم میشه. استرس زندگی‌های روزمره، مصرف زیاد قهوه، داروها و بیماری‌های مزمن و همچنین پیری و کهنسالی طبیعی همگی باعث میشن که منیزیم به مرور در بدن ما کم بشه و جذبش هم ناقص بمونه. بسیاری از مردم مشکلات گوارشی رو تجربه میکنن که ظرفیت جذب بیشتر منیزیم رو کاهش میده. کارشناسان تغذیه توصیه کردن که افراد بالای 50 سال به جای 400 میلی گرم که توصیه شده، روزانه 500 تا 600 میلی گرم منیزیم رو هدف قرار بدن و به اون برسن. قبل از اینکه با هم این فهرست رو بررسی بکنیم، باید 2 تا عاملی رو بشناسیم که میزان منیزیمی که واقعا بدن شما دریافت میکنه رو تعیین میکنند. اولین عامل اندازه واقعی وعده غذایی شماست. عدد روی برچسب‌های تغذیه معمولاً بر حسب 100 گرم غذا هستند، اما در واقع شما چقدر غذا می‌خورید؟ به عنوان مثال، آیا میتونید 100 گرم سبزیجات برگدار رو توی یک وعده غذایی بخورید؟ عامل دوم ضد مغذی‌ها هستند، مثل اکسالات و فیتات. اینها ترکیبات طبیعی هستند که یک گیاه برای حفاظت از خودش ایجاد میکنه و میتونن از جذب 25 تا 60% منیزیم موجود در غذاها توسط بدن ما جلوگیری بکنن. یه سوال سریع از شما دارم. آیا شما ترجیح میدید منیزیم رو از طریق تغذیه سالم دست بیارید یا مکمل‌هایی از نوع درست و واقعی استفاده بکنید؟ اگه تغذیه رو انتخاب کردید، لطفاً برام کامنت بکنید تا بدونم که چند نفر ترجیح میدن از روش‌های طبیعی‌تر منیزیم به بدنشون برسه. حالا برسیم به غذاهای برتری که بهتون عرض کردم. 12 تا غذا هستن، 2 تاشون رو آخر ارائه میدم. از مورد 12 شروع میکنم. سبزیجات برگدار. اسفناج در هر 100 گرم 79 میلی گرم منیزیم داره و چغندر برگدار 81 میلی گرم منیزیم داره. این مقدار چشمگیر که به ظاهر زیاد هست، در یک بشقاب سالاد سبز فقط 30 گرم وزن داره. علاوه بر این، اسفناج و برگ چغندر حاوی اکسالات بالایی هم هستند که جذب منیزیم را تا 50% کاهش میدن. در نهایت شما فقط در حدود 12 میلی گرم منیزیم قابل استفاده دریافت می‌کنید از این سبزیجات. سبزیجات برگدار برای سلامت کلیه‌ها خوب هستند، اما انتظار نداشته باشید که مقدار کمی از اونها منیزیم مورد نیاز بدن شما رو به طور کامل تامین بکنه. شماره 11 میوه‌ها و توت‌ها هستند. تمشک سیاه و توت وحشی در هر 100 گرم 20 تا 22 میلی گرم منیزیم داره. موز 27 میلی گرم و آووکادو 29 میلی گرم منیزیم داره که میتونید استفاده بکنید. یه نکته اساسی این که درباره میوه‌ها ضد مغذی نداره و این خیلی خوب هست. شما 100 گرم توت رو که مصرف بکنید، دقیقاً به همون اندازه هم منیزیم دریافت میکنید که روی برچسبش وجود داره. اما باید
به قند میوه‌ها خیلی توجه بکنید. اگر در تلاش برای کاهش وزن هستید یا دیابت دارید، توت‌ها رو به موز ترجیح بدید چون کربوهیدرات خیلی کمتری دارن. شماره 10 سبزیجات غیر نشاسته‌ای هستند. کلم بروکلی بسیار خوب هست. در هر 100 گرم 21 میلی گرم منیزیم داره. گل کلم هم 15 میلی گرم و کلم بروکسل هم 23 میلی گرم منیزیم داره که میتونید استفاده بکنید ازش. یک مزیت عمده دارن این سبزیجات، ضد مغذیشون خیلی کم هست و در حدود فقط 10% هست. با یک وعده غذایی 100 تا 200 گرمی شما میتونید 21 تا 38 میلی گرم منیزیم کاملا قابل جذب رو به بدنتون هدیه بدید. این سبزیجات همچنین با پروتئین های حیوانی ترکیب میشن و مواد مغذی بیشتری رو به بدن شما ارائه میدن. شماره 9 محصولات لبنی هستن. در هر 100 گرم پنیر 28 میلی گرم منیزیم داریم. شیر و ماست تازه به همین مقدار اگر استفاده بشه 24 میلی گرم منیزیم دارن. از اونجایی که اینها محصولات حیوانی و کاملا طبیعی هستند، مطلقاً مواد ضد مغذی ندارن. شما یک تکه پنیر 30 میلی گرم استفاده بکنید 8 میلی گرم و لیوان 30 میلی لیتری شیر تا 8 میلی گرم منیزیم رو به شما هدیه میده. این منبعی هستش که هم کلسیم و هم منیزیم به طور همزمان برای شما فراهم میشه. برای سلامت استخوان‌ها، قلب و مفاصلتون بعد از 50 سالگی خیلی مفید هست و میتونید استفاده بکنید ازش. شماره بعدی غلات کامل هست. جای دو سر خشک میتونید استفاده بکنید که 125 میلی گرم منیزیم داره. نان گندم کامل 76 میلی گرم و برنج قهوه‌ای پخته شده 25 میلی گرم و گندم سیاه پخته شده 51 میلی گرم منیزیم دارن. اما دقت بکنید که غلات ضد مغذی‌های زیادی دارن که تا 50% جذب منیزیم رو در بدن شما کاهش میده. پس ما زیاد توصیه نمی‌کنیم که غلات رو استفاده بکنید برای دریافت منیزیم بدنتون. گندم مدرن هم شاید ممکن هست گلوتن و سموم کشاورزی رو داشته باشه که در افراد مختلف میتونه ممکن باعث التهاب و حساسیت بشه. کربوهیدرات زیادی هم داره که در بدن به قند تبدیل میشه و چربی و اضافه وزن رو افزایش میده. شماره بعدی شکلات تلخ هستش. پودر کاکائوی خالص در هر 100 گرم تا 500 میلی گرم منیزیم داره و این عدد فوق‌العاده‌ای هست، در حالی که شکلات تلخ تا 228 میلی گرم داره. با وجود داشتن حدود 25% ضد مغذی‌ها، با یک قاشق چایخوری پودر کاکائو شما میتونید باز هم 23 میلی گرم منیزیم رو دریافت بکنید. یک تکه شکلات تلخ 30 گرمی رو تصور بکنید با 85% کاکائو منیزیم و شکر رو برای بدن شما فراهم میکنه. اما برای به حداکثر رسوندن مواد مغذیش و فواید اون میتونید شکلات تلخ درصد بالا رو انتخاب بکنید که شکرش کم باشه. دقت کنید اکسالات زیادی هم داره که و اگر مصرفش بالا باشه نقرس و مشکلات کلیوی ایجاد میکنه. شماره بعدی حبوبات هستش که میتونید از عدس، لوبیای سیاه استفاده بکنید که 70 میلی گرم و نخود که 115 میلی گرم منیزیم داره استفاده بکنید. مشکل اینجاست که حبوبات ضد مغذی‌های زیادی دارن، متاسفانه که تا 50% هم میرسه. با این حال میتونید شما این ترکیبات رو با خیسوندن حبوبات به مدت یک شب و استفاده از زودپز به مقدار قابل توجهی کم بکنید. دمای بالاتر 100 درجه سانتیگراد که توسط فشار زودپز ایجاد میشه، ترکیبات مسدود کننده جذب رو از بین میبره و اونها رو تجزیه میکنه و شما میتونید به راحتی از حبوبات استفاده بکنید بعد از پخت در زودپز و منیزیم مورد نیاز بدنتون رو تامین بکنید. مورد بعدی ماهی هست. ماهی سالمون در هر 100 گرم 25 میلی گرم منیزیم داره. ساردین ها 40 میلی گرم، ماهی هالیوود 27 میلی گرم و ماهی خالمکالی تا حدود 60 میلی گرم منیزیم داره. یک نکته عالی درباره ماهی ها اینه که ضد مغذی نداره به هیچ عنوان و شما میتونید 100% منیزیم رو با مصرف این ماهی ها جذب بکنید. یه وعده غذایی 100 تا 105 گرمی ماهی داشته باشید، منیزیم بسیار بالایی رو وارد بدنتون میکنید. ماهی خالمکالی بهترین انتخاب در این گروه هست، با 90 میلی گرم در هر وعده منیزیم داره و امگا 3 بدن شما رو هم همینطور تامین میکنه. برای سلامت مغز و قلب خیلی عالی هست. شماره بعدی مغزها هستن. گردو در هر 100 گرم 158 میلی گرم منیزیم داره. بادام 270 میلی گرم، بادام هندی 292 میلی گرم و آجیل برزیلی تا 376 میلی گرم منیزیم دارن. شما حدود 35 میلی گرم مواد ضد مغذی اینها رو در نظر بگیرید، حدوداً
30 تا 60 میلی گرم منیزیم رو وارد بدن شما میکنه. هشدارش این هست که بادام و آجیل برزیلی نباید بیش از حد مصرف بشن چون باعث آلرژی و حساسیت در یک سری از افراد میکنه. بادام هندی بالاترین محتوای کربوهیدرات رو تو این گروه داره. پس اگر وزن رو مدیریت میکنید حتما به اعتدال مصرف کنید. و شماره 10 دانه ها هستن. بالاترین شماره ها به گزینه 10 و 11 و 12 که خدمتتون عرض خواهم کرد تعلق میگیره. دانه چیا در هر 100 گرم 335 میلی گرم منیزیم داره. دانه کتان 392 میلی گرم، تخم کدو 262 میلی گرم، تخم آفتابگردان 325 میلی گرم و دانه کنف که سرآمد همه این دانه ها هستش تا 700 میلی گرم در هر 100 گرم منیزیم داره. 35% هم ضد مغذی داره، ولی شما یک وعده 20 گرمی استفاده بکنید 44 تا 70 میلی گرم منیزیم رو دریافت میکنید. دانه کنف یا همون شاهدانه 91 میلی گرم منیزیم رو به بدن هدیه میده. نیاز روزانه بدن در یک قاشق غذاخوری از اون تامین میشه. روی ماست بپاشید، با اسموتی مصرف بکنید یا مستقیما اگر میتونید میلش بکنید. اما اجازه بدید بریم سراغ دو تا از بمب‌های پنهان منیزیم که حتی درصد منیزیمشون بالاتر از دانه کنف یا همون شاهدانه هستش. یک سبزی به اسم گشنیز که میشناسید و در سبزیجاتتون ازش استفاده میکنید. بلکه تازه گشنیز همون سبزی خوردنی در هر 100 گرم حدود 26 میلی گرم منیزیم داره، اما برگ خشک گشنیز به دلیل از دست دادن آب، مواد معدنی و اینها غلیظ میشه. حدود 690 میلی گرم منیزیم خواهد داشت در هر 100 گرم و این فوق العاده است. یه رقم بالا هست، یعنی به صورت خشک شده اگر استفاده بکنید یک معدن واقعی منیزیم رو وارد بدنتون میکنید. اما عجیب ترینش اینه که ما گشنیز رو فقط به صورت سبزی خوردن یا ادویه میشناسیم و کمتر کسی میدونه که دانه گشنیز و برگ خشک شدهش میتونن از تخم‌ها و مغزها و دونه ها هم منیزیم خیلی بیشتری رو داشته باشن. و اما مورد آخر دانه هندوانه خشک هست. در هر 100 گرم دانه هندوانه خشک حدود 515 میلی گرم منیزیم وجود داره. یعنی شما اگر مصرفش بکنید از خیلی از مغزهای معروف گردو، فندق و شاهدانه یا همون دانه کنف بیشتر منیزیم داره و توصیه میکنیم موقع خوردن هندونه دونه‌هاش رو دور نریزید و به عنوان یکی از قوی ترین منابع معدنی منیزیم ازش حتما استفاده بکنید، چون علاوه بر منیزیم پر از پروتئین های گیاهی هست، سرشار از روی و آهن و چربی های سالم امگا 6 هست. به تقویت پوست و موی شما هم به خاطر ویتامین ای و منیزیم بالا خیلی کمک میکنه. دوستان عزیزم، اگه تا اینجای ویدیو براتون مطلب مفید و آموزنده داشته، لطفا کلمه مفید رو برام کامنت بکنید، لایک و سابسکرایب رو هم فراموش نکنید تا برسیم به ادامه مطلب که خیلی مهم هم هستش. یعنی دشمنان واقعی که هر روز به طور خاموش منیزیم رو از بدن شما میدزدن و دفعش میکنن. این سه تا ماده بخش عمده‌ای از رژیم غذایی مدرن رو تشکیل میده. شکر سفید، آرد سفید و روغن‌های پخت و پز صنعتی که در خونه‌های همه وجود داره. شکر سفید مطلقاً منیزیم نداره. آرد سفید 3 میلی گرم در هر 100 گرم منیزیم داره و روغن‌های پخت و پز صنعتی مثل روغن سویا و کانولا مطلقاً هیچ منیزیمی ندارن. مشکل جدی این هست که این سه تا ماده غذایی خالی از مواد مغذی 60% از کالری روزانه همه ما رو تشکیل میده. یعنی شما با غذاهای سیر میشید که هیچ تغذیه و مواد مغذی وارد بدن شما نمیکنه. تعجبی نداره که همیشه احساس خستگی و کمبود نشاط وجود داره بین مردم. دوستان عزیزم، ممنون از اینکه تا پایان ویدیو با هم همراه بودید. دوست دارم ازتون بشنوم در کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید که کدوم غذای سرشار از منیزیم در این فهرست وجود داره که ازش استفاده کردید یا میخواید استفاده بکنید و شگفت انگیز بوده براتون. لطفا با ما در میون بگذارید. ممنون از اینکه تا پایان ویدیو با هم همراه بودید. لطفا لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید و ما رو به دوستانتون معرفی بکنید. همیشه مراقب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.